سلام دانش آموزای گرامی، خوب هستین؟ درس امروز رو شروع میکنیم. خب درس امروز در مورد امواج حیوانی است. شما در تصویر یک دختر با سگش میبینین، هم سگش امواج حیوانی در بدنش است و هم این دختر از امواج حیوانی ساخته شده. خب امواج حیوانی در بدن شما تمام حجراتون با هم مشابه است و ما قبلا این سوال جواب داریم. گفتیم در بدن ما حجرات مختلف است، مثلا حجرات عضلی داریم، حجرات عصبی داریم، حجرات استخوان داریم و حجرات زیادی دیگه است. وقتی که حجرات مختلف داشته باشیم معنیش این است که ما امواج مختلف داریم. خب ما امواج بشروی داریم، امواج عضلاتی داریم، امواج ارتباطی داریم، امواج عصبی داریم. خب باید به ترتیب همه از اینا رو میخوانیم، میبینیم این امواج چه رقم ساخته شده و چی وظیفه داره، در کدام قسمت های بدن ما موجود است. امواج بشروی یا امواج اپیدرمیس، خب این از حجرات بشری ساخته شده یا حجرات اپیدرمیس ساخته شده، یا یک طبقه هستند یا چندین طبقه از حجرات هستند. خب در کجا پیدا میشن؟ سطح خارجی بدن پوشانده، چی سطح خارجی بدن انسان یا بدن یک حیوان. و دیگه در کجا پیدا میشه؟ دیگه سطح داخلی بعضی از اعضا، مثلا سطح داخلی نیری. وقتی شما غذا را بلع میکنید غذا از نیریتان باید دیر شود و معده‌تان برسد، پس معده‌تان هم توسط امواج بشری سطحش پوشانده شده. روده هایتان، دیگر رگ هایتان، داخل قسمت داخلی رگ هایتان از چی ساخته شده؟ امواج بشری. داخل بینیتان، طرق ادرارتان، خب امواج بشری هم در سطح خارجی بدن ما هست، هم در سطح داخلی بدن ما. وظیفهشان چی است؟ وظیفه امواج بشری شما در نباتات خواندین. در نباتات چی بود؟ وظیفهش محافظت بود. هر چیزی که پوشش کننده باشه معمولا وظیفه محافظوی داره. خب امواج بشری در بدن حیوانات هم وظیفه محافظت داره و همچنین وظیفه دفع مواد داره. مثلا در بدن شما عرق که می‌بینیم اینمی امواج چیتان است؟ بشریتان است یا اپیدرمیس. خب امواج بشری را تشریح کرده مال میایم در تصویر میبینیم. اول اینکه گفتیم ما امواج بشری از حجرات بشری ساخته شده. شما میبینید اینا یک حجره هستن و این هستش هستن. که این حجرات ما حجرات اپیتل یا حجرات بشری میبینیم. این حجرات را که شما اینجا میبینید و این حجرات را که در تصویر میبینید و این حجرات اینجا و این حجرات اینجا. شما ببینید شکل‌های از اینا فرق داره. به همین دلیل در قسمت‌های مختلف بدن ما امواج بشری مختلف وجود داره. خب ما امواج بشری را گفتیم که در کجا پیدا میتونیم؟ در سطح خارجی بدن ما. سطح خارجی بدن ما یعنی پوست بدن انسان که است، این امواج بشری داره یا اپیدرمیس، یعنی جلد ما امواج بشری بدن ماست. برای علاوه در سطح داخلی، مثلا شما در شزن یا وقتی شما تنفس میکنین هوا وقتی که میخواد داخل ششای شما شود، در اونجا شما اما سطح داخلی شزن شما با حجرات اپیتل پوشانده شده. حجرات اپیتلش به یک شکل است. خب مثلا معده تون گفتیم با حجرات اپیتل پوشانده شده. شما حجرات رو میبینید در معده تون، شکل حجرات بشری داخل معده تون به یک شکل است و حجراتی که اپیتل که در گرده هایتون است شما به یک شکل میبینید و حجراتی که در
امعایتان از حجرات اپیتل در امعایتان به یک شکل است. خب گفتیم حجرات گوشویی است یا یک طبقه است یا چندین طبقه است. مثلا یک طبقه از حجرات است، یک طبقه از حجرات است، یک طبقه هستند. اینا حجرات استوانه‌ای شکل هستند. ببینید از اول تا آخر یک حجره است. چطور میفهمیم یک حجره است؟ چون یک هسته داره. اینا یک طبقه از حجرات پهلوی هم دیگه قرار گرفتن و اینجا هم یک طبقه از حجرات است. ولی اینجا شما میبینید یک طبقه نیست، یک طبقه بعدی چندین طبقه است. در کدام قسمت بدنتان حجرات گوشوی انساج گوشوی چندین طبقه است؟ در معده‌تان و هم تو قسمت های بدن دیگه هم پیدا میشه که چندین طبقه باشه. پس گفتیم انساج گوشوی سطح خارجی بدن و سطح داخلی. مثلا شما در طرق تنفسی تان میبینید، مثلا شما در معده تان دیده میشه، مثلا در گرده هایتان، مثلا در روده هایتان، در مثانه تان. اینا سطح داخلشان از انساج گوشوی ساخته شده. وظیفه‌اش است؟ محافظت است. در تمام قسمت بدن شما انساج گوشوی رو میبینید، وظیفه از اینا محافظت است. محافظت از بدنتان. خب نسج دیگری که ما می‌خوانیم انساج عضلی یا نسج عضلی. خب وقتی که میگیم نسج عضلی باید او از حجرات ساخته شده باشه. از کدام حجرات؟ حجرات عضلی. دیگه انساج عضلی یا حجرات عضلی اشکالش چه رقم است؟ یا استوانه‌ای است یا دوک مانند است. چند نوع نسج عضلی داریم؟ 3 نوع نسج عضلی داریم. نسج عضلی مخطط میگن، چون این به شکل خطوط دیده میشه، خط است. انساج عضلی اسکلیتی، مثلا شما گوشت گاو وقتی که پخته کنین میبینین شما تارت ها را جدا کدام میتونین. اینمی مخطط یا خطی است. و دیگه نسج عضلی قلب است. چون یک چرا این جدا گرفتن؟ چون نسج عضلی قلب کاملا خصوصیت متفاوت، شکل متفاوت داره. و نسج عضلی لشم است. اینا رو شما در دیگه اعضای داخلیتون می‌بینید، مثلا در معده‌تان، در روده هایتان. خب گفتیم نسج عضلی از حجرات عضلی ساخته شده. اینا حجرات عضلی است. حجرات عضلی گفتیم اینجا دوک مانند است یا استوانه‌ای شکل است. شما اینجا می‌بینید یک حجره است. این سه شامبولیک است و توسط هسته داره. این شکل دوک مانند میگه. و به حجرات پهلوی هم دیگه باید قرار بگیرن تا چه بسازن؟ تا او عضو بسازن. اینا اینمی شکل دوک مانند ما در حجرات عضلی لشم میبینیم. اینا یک نسج عضلی لشم است. نسج عضلی لشم شما در معده‌تان، در روده هایتان دریافت کردن میتونید. خب یک تصویر میکروسکوپی از حجرات نسج عضلی لشم است. خب نسج عضلی قلبی بازم تصویر میکروسکوپیش و شما اینجا حجرات شب به صورت جداگانه میبینید. شکل بیشتر استوانه‌ای شکل است ولی یک مقدار تفاوت داره. طرز قرار گرفتن حجرات با هم دیگه فرق داره. خب این نسج عضلی قلبی گفته میشه. اینا چی رو میسازن؟ قلب رو میسازن. که این حجراتی که به این شکل تنظیم میشه صرف قلب پیدا میشه. به این خاطر ما نسج عضلی قلبی را به صورت جدا میخوانیم. خب نسج عضلی اسکلیتی شما ببینید حجراتش به شکل استوانه‌ای است. حجرات به شکل استوانه‌ای قرار گرفته. شما یک کجا پیدا میکنید؟ مثلا در پایتان پیدا میشه، مثلا در بازوتان. قسمت خارجی بدن شما اینمی عضلاتی که پیدا میشه اینا را عضلات اسکلیتی میگن. و نسج عضلی مخطط یا اسکلیتی. مخطط گفتم شما گوشت بگیرین وقتی پختن میکنید حتی خام شما دیده میکنید که به شکل خط دیده میشه. به خاطر اون نسج عضلی مخطط میگن. خب نسج بعدی که میخوانیم نسج ارتباطی است یا انساج ارتباطی.
انساژ ارتباطی که است از حجرات مختلف ساخته شده، چون انساژ ارتباطی یک گروه از انساژ زیادی است، یعنی که خود نسج ارتباطی انواع مختلف داره، پس از حجرات مختلف ساخته شده. وظیفه وقتی که ساختمان مختلف داشته باشه، انواع مختلف داشته باشه، وظیفه از اینا متفاوت است، ولی کتاب داره فقط یک قسمتی از این انساژ ارتباطی رو بحث کرده و گفته که اینا کسان چی کار میکنن؟ یک ارتباط برقرار میکنن بین انساژ، مثلا وصل کردن جلد، شما نسج جلدی دارین، نسج عضلی دارین، نسج استخوان دارین. خب یا چه رقم پهلوی هم دیگه قرار بگیره، شما دستتون بازویتون رو ببینین، خود بازویتون قسمت پوش یا مو پوستتون نسج برشوی یا اپیدرمیس شما است. خب این با عضله‌تان چه رقم ارتباط داره و عضله‌تان با استخوانتان چه رقم ارتباط گرفته. اینمی ارتباطات توسط یک انساژ دیگه هستن که در بین از اینا قرار میگیرن و اینا رو با هم دیگه میچسبانن و وصل میکنن. این انساژ ارتباطی میگن. و دیگه مثلا ارتباط یک استخوان با استخوان دیگه انساژ ارتباطی هستن که یک استخوان ما با استخوان دیگه بدن ما ارتباط میکنن. مثلا شما در دستتان ببینین این مفصل آرنجتان، اینمی دو استخوان ساخته شده، مثلا قسمت بازویتان و قسمت ساعدتان با هم دیگه در مفصل آرنج وقتی که با هم دیگه وصل شده یک تعداد انساژ هستن که دو تا رو با هم دیگه وصل کرد. اینمی انساژ ارتباطی میگن. خب گفتم انساژ ارتباطی انواع مختلف داره، مثلا بعضیش ممکن است به یک شکل باشه. خب لازم شما نام شاید بگیرین، ولی کافی است شما اشکال شد به یک شکل باشه. یا مثلا انساژ شحمی، همین چربی بدن شما، اینا انساژ ارتباطی هستن، چون اینمی وظیفه ارتباطی رو انجام میدن، بلکه که وسایل فیزیولوژی هم دارن. خب این به یک شکل دیگه میشه، مثلا استخوانتان انساژ استخوانی شما انساژ ارتباطی گفته میشه، خونتان انساژ ارتباطی گفته میشه. من بخاطر من گفتم تعریف کتابتان که خاطر بخش تعریف کرده، همیشه تعریف میکنم. خب انساژ ارتباطی مثلا اگه شما بخواین، خب باید برین خون انساژ ارتباطی است، شحم انساژ ارتباطی است، استخوان انساژ ارتباطی است. و اگر یادتان بانه مثلا تندون لگامنت، خب خیلی سالمی تصویر کردی خب اینجا یک حیوان شما پایش در نظر بگیرین، سکنین تا پای شما استخوان میبینین، عضله رو میبینین. خب این عضله شما میگیم عضله پای زیر با چی بگیم؟ نسج عضلی مخطط سکنین به شکل خط دیده میشه. خب استخوانش نسج استخوانی باز یک نسج ارتباطی است. خب شما استخوانی قسمت رانش با ساق پایش، اینجا استخوان ساق پایش است. خب اگه این استخوان بخواه با استخوان بعدی ارتباط بگیره، باید اینجا چی باشه؟ انساژ ارتباطی باید باشه. و این انساژ ارتباطی مثلا دیگه قسمت هایی که شما میبینین اینا را غضروف میگن، باز غضروف یک نسج ارتباطی است، خود استخوان نسج ارتباطی است. و یک تعداد لگامنت و تندونه که من حرف زدم، یک استخوان با استخوان دیگه وصل میکنه. شما وقتی که اگر گوشت پخته کرده باشه و در اونجا استخوان هم باشه، شما در استخوانش برای گوشت یک تعداد انساژ دیگه میتونین که در اصطلاح عامیانه و شیلی میگن. اونمو شیلی رو ما چی میگیم؟ اونمو باز هم کنکتیو تیشوز. او کوشش کرده چیکار کرده؟ یک استخوان با استخوان دیگه وصل کنه. و دیگه اینجا شما چی رو میبینین؟ انساژ شحمی رو میبینین، یعنی شحم میبینین. اینا همش چی هستن؟ انساژ ارتباطی هستن. و دیگه خون، رگای خون رو میبینین، باز خون چی هست؟ که نسج ارتباطی هست. نسج دیگری که میخوانیم انساژ عصبی است. او انساژ باید از حجرات ساخته شده باشه. از کدام حجرات ساخته شده؟ حجرات عصبی. شما در درس‌های قبلی عکس شاید دیدین، ولی بازم میخوانم.
وظیفه انساج عصبی چیست؟ میگه معلومات از محیط میگیره و دماغ یعنی به مغزتان میرسونه، باز مغز رو تحلیل میکنه، پس به عضوتان در محیط میرسونه. انساج عصبی در کدام قسمت ها هست؟ در تمام بدنتان این انساج است. خب شما این یک حجره عصبی رو میبینید. خب گفتم حجرات پهلوی هم دیگه نسج میسازن. بازم شما اینجا حجرات عصبی رو میبینید که اینا پهلوی هم دیگه قرار میگیره و نسج عصبی رو میسازن. نسج عصبی همش باز چیکار میکنه که سیستم میسازه که بر سیستم عصبی میگیم. خب حالا گفتم نسج عصبی در تمام قسمت های بدن هست. شما اینجا مغز است، بعد از مغز بازم حجرات عصبی نسج عصبی دیگه منشأ میگیره و بیرون شما میبینید در دستایتان در تمامی قسمتان شد، در بدنتان در تمامی قسمت های بدنتان یه عصب وجود داره. در پاهایتان تمام قسمت های بدن ما چی است؟ نسج عصبی وجود داره. وظیفه‌ش است که ما را از محیط آگاه کنه، یعنی که ما معلومات محیطی ما از طریق از عصب میره به دماغ و دماغ پس این معلومات میاره به بدن ما و ما خبر میشیم که بیرون چی است. خب مثلا این معلومات بیرونی چی است؟ فرض کنید شما دست خود در یک خار میزنید. گفتم دست شما چی داره؟ نسج عصبی داره. خب این نسج عصبی وقتی شما دست خود در خار میزنید، این نسج عصبی تان معلومات میگیره به یک شکل میبره در مغزتان و در دماغتان. خب دماغ وقتی که خبر میشه پس این معلومات میاره و چیکار میکنه؟ تحلیل میکنه و این پس چیکار میکنه؟ میاید در دستتان میگه دست خود پس کن، یک چیزی خطرناک است و یعنی که دستی تا آگاه میکنه. اینه میره ما چی میگیم؟ میگیم این توسط سیستم عصب مرکز و توسط دماغ ما تحلیل میشه. معلومات از محیط گرفتیم، معلومات در دماغ بردیم، معلومات پس از دماغ میآید و به دستتان میگه که دست خود باید از اینجا پس کنید. این محیط است و اینجا مرکز. وظیفه سیستم عصبی گفتم. خب در اینجا بازم ما چی داریم؟ مجموعه از انساج ارتباطی داریم. خب این بازوی یک مرد است. شما میبینید یک استخوان است، این استخوانهای بعدی استخوان بازوش است، استخوان ساقیش است. خب نمی دو استخوان چه رقم با هم دیگه وصل شده؟ بازم توسط انساج ارتباطی با هم دیگه وصل شده. خب در تحت جلد شما چی میبینین؟ شحم میبینین. شحم باز خودش یک نسج ارتباطی است. در اینجا شما چی رو میبینین؟ یک رگ خون میبینین. خون خودش یک نسج ارتباطی است. استخوان خودش یک نسج ارتباطی است. خب و برای انساج ارتباطی شما در این تصویر کدام نسج دیگری میبینین؟ این کدام نسج است؟ نسج عضلی مخطط. خب به نظرتان اگر این دست شخص بخواه حرکت کنه، خب انساج ارتباطی ضرورت است. برای کی برزی همی فرمان بده که حرکت کن؟ نسج عصبی. که این تمام انساج با هم دیگه در ارتباط هم کار میکنن و دیگه این نسج باید کدام باشه؟ نسج پشتوی یا اپیدرمیس. خب تمام انساج با هم دیگه یک جای کار میکنن. این بود از درس امروز. خداوند نگهدار.